بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما میتونید برادران عزیز و محترم که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید. البته خطابم نسبت فقط برای برادران نیست، بلکه همه برادران و خواهران ما میتونن که سوالات شرعی خودشون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارن تا در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. اولین سوالی که انشالله برنامه‌مون باش آغاز خواهیم کرد اینه که پرسیده شده اگر کسی کفاره قسم بخواد بپردازه، آیا میتونه که از رستوران غذای آماده بخره و توزیع کنه؟ یعنی کسی ظاهرا قسم خورده میخواد حالا کفاره قسمش متحمل بشه، میخواد که حالا آیا میتونه حتما باید در منزل باشه این کفاره که میخواد بپردازه به نظر خودشون، یا اینکه میتونه از رستوران هم غذا بگیره یا در رستوران دعوت کنه از اینها؟ ببینید، اولا که قسم سزاواره که انسان خودش رو بهش مشغول نکنه. انسان در هر مسئله، در حال چیزی که پیش اومد نبایستی بخواد اون رو برای شنونده خودش حالا مورد تأکید قرار بده با قسم خوردن، زیرا که قسم میبایست انسان براش محافظت کنه. واحفظوا ایمانکم، نص قرآن هست که میگه که میفرماید که شما که قسم یاد کردید قسمتون رو بهش پایبند باشید و قسمتون بهش احترام بذارید، دیگه اون رو به هر حال به قول خودمون سرسری نگیرید که حالا بخواد ما کفاره میدیم و تموم شد. نه، سزاواره که انسان اصلا در مسائل دنیوی قسم یاد نکنه. قسم مگر برای اثبات یک حقی در زمان خاصی که حالا مشکلی باشه، در دادگاه باشه، این حرفا. اما این که مسئله روز انسان بخواد زیاد درش قسم خوره و این خوب نیست. البته خیلی قسم ها لغو هست، این رحمت خداوند است که شامل حال ما بندگان شده و اون رو لغو دونسته. فلا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم فرموده که خداوند شما رو مؤاخذه نمیکنه در اون چیزها. میگه نه والله من رفتم، والله من خوردم، والله من انجام دادم، نه نمیکنم، والله نمیکنم، مطمئن باشید. ببینید این قسم ها لغوه، اما انسان بهتره که بازم ازش دوری کنه تا اینکه بهش عادت نکنه. حالا اگر کسی به هر حال زمانی شد که میبایستی قسم یاد کنه و بخواد، حالا ناراحت بوده، غضب داشته، خشمگین بوده نسبت به کار کرده، حالا همسر و بچه و اینا، قسم خورده که این کار نکنه، این کار رو بخواد انجام بده، حالا میبایستی طبعا فکفارته اطعام 10 مساکین، طعام دادن 10 مسکین هست. نگفته نماند که این اختیاری هست و یا اینکه اونها رو لباس بپوشانه و یا اینکه برده آزاد کنه که حالا برده نیست الحمدلله. و اگر اینها نباشه 3 روزه هست، یعنی بین این 3 تا اختیار وجود داره و بعد از این اگر انسان توانمند نباشه باید بره به طرف روزه. حالا که دوستمون سوالشون کردن درباره اطعام دادن، یعنی اولین اختیار رو ایشون پذیرفتن که قسم یاد کنه و این ما میبایستی بدونیم که در قسم خوردن اولین چیزی که انسان گام برمیداره برای کفارش همون اطعام هست، یعنی غذا دادن. خب غذا دادن دیگه خداوند در نص قرآن فرمود اطعام 10 مساکین، نفرمودن که حالا شما غذا بدید به افراد، بلکه فرمودن چیه؟ اطعام. در مسئله اطعام یعنی سیر کردنشون با غذا، یعنی اونها رو غذا بدیم. در علما و فقها فرمودن که در مسئله اطعام دادن یعنی اونها رو سیر کردن، نه به اونها رو به ملکیت اونها چیزی در آوردن. چیزی نیست که شما به اونها بسپارید که ببرن منزل، خونه، نه، بلکه همین که بخورند این کافی هست. پس 10 نفر اگر باشند فقیر که مستحق باشند و صدقات براشون درست هست،
اینها اگر دعوت شما باشن، در منزل باشه یا در رستوران باشه، در هر جایی باشه، مانعی نداره، درست هست. زیرا که منظور از قرآن همون طعام دادن هست، یعنی رفع گرسنگی. رفع گرسنگی شما میتونید که این رفع گرسنگی رو از رستوران بگیرید بهشون بدید، شما میتونید در منزل بپزید دعوتشون کنید، شما میتونید که باز غذای حالا آماده از رستوران یا اینکه در رستوران دعوت بشن، شما پولشو بپردازید به صاحب رستوران، میگه که 10 نفر از اینا که میان پولش ازشون نگیر، که حالا شناسایی شدن البته که فقیر هستن، نه هر کسی میخواد باشه. و همچنین جایز دونستن که علما این غذا رو به صورت غیر پخته شما آماده کنید، یعنی شما بخرید و بهشون بسپارید که خودشون بسازن، خودشون به عمل آورن در منزل. اینم هست، اینم صحیح هست. و از همینجاست که علما اختلاف کردن که حالا 1 کیلو باشه، 1,5 کیلو باشه، 700 گرم باشه برای هر یک، زیرا که منظور یک وعده هست، یک وعده غذا دادن، یک نفر رو سیر کردن، این مطلوب هست، نه حالا مقدار معین. اطعام 10 مساکین، نفرمود که مثلا حالا 1000 گرم مثلا بهشون بدین یا 900 گرم، نه، بلکه فرمودن اطعام، یعنی غذا دادن، سیر کردنشون، یک وجبه طعام غذا، یک وعده غذا بهشون بدین. این مطلوب هست در کفاره. پس اینکه شما حتما اون رو غذای پخته باشه یا غذا غیر پخته باشه چون چیزی نیست. المهم که شما اگر غیر پخته باشه، شما برنج گرفتید مثلا میخواد بهشون بدید یا گندم گرفتید در جاهایی که رسم هست برای نون، حتما دیگه میبایستی فکر اونهایی که به هر حال ملحقاتش هست هم بکنید. یعنی حالا کسی که برنج تنهایی که نمیخوره، حتما بالاخره گوشت، آب گوشت چیزی هست، مرغی هست، ماهی هست، حالا هر چی میخواد باشه، تونه هست مثلا. شما میتونید غذایی که معمول هست، معتدل هست، خودتون میخورید اون رو آماده کنید یا اینکه که براشون بگیرید تا ببرن منزل و بخورن. این هست کفاره به هر حال اون قسم که زیاد درش وقت صرف نکنیم. فکر کنم که جواب داده باشیم در حد کامل. یه سالی است که بازم سوال مهمی است که یک خواهری فرمودند همسرم به خاطر حالا سوء ظنی که داره مرا منع کرده از یا منع میکنه از زیارت و خانواده و پدر مادرم و مرا تهدید کرده که فرزندم رو از میگیره. آیا چیکار کنم؟ آیا این حق دارد یا نه؟ واقعا انسان میمونه درش که وقتی که حالا یک خواهر درباره امور زندگیشون رو به این صورت داره صحبت میکنه، در صورتی که خداوند عزوجل درباره حالا خانواده میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها و جعل بینکم موده و رحمه. ببینید منظور از تشکیل خانواده منظور چیه؟ ایجاد آرامش هست، به دست آوردن آرامش هست، این که مرد آرامش پیدا کنه، زن آرامش پیدا کنه در کنار شوهر و همچنین شوهر در کنار خانمش. این اصل هست و این مطلوب هست. این میبایستی یک هدف باشه در خانواده که این هم طبعاً آرامش به وجود نمیاد مگر با چی؟ با ایجاد مودت و رحمت، دوستی، خوشبختی، محبت، عشق. با این وسایل طبعا سکونت و آرامش پیدا میشه. وجود این مسائل در ارتباطات خانوادگی باعث میشه که انسان چی؟ آرامش پیدا کنه. وقتی که از کار میاد رفع خستگی کنه در منزل. و همچنین خانواده، همچنین همسر، همچنین خانم میخوانه که حالا خسته و از کارهای منزل یا مسائل دیگه باشه و تربیت بچه ها و اینا، با وجود اون آقا در منزل احساس آرامش کنه، احساس راحتی کنه، خستیاش رو بریزی بیرون با وجود ایشون. پس یک مسئله است که در اصل خانواده، تشکیل خانواده، ازدواج یعنی ایجاد آرامش، ایجاد خوشبختی،
محلی که انسان میتونه رفع خستگی کنه. این هست به معنای خانواده. و خداوند میفرماید من آیاتهی ان خلق لکم. ببین از نشانه هایی است که اون چیزی است که خیلی مهم هست، انسان بهش توجه داره میده که بفرما اینم از یک نشانه های قدرت الهی است که این کارو براتون، این چیز رو براتون خلق کرده، براتون ایجاد کرده، براتون به وجود آورده. پس نباید این رو برعکس کرد. ببینید پس ایجاد محبت و دوستی و عشق و علاقه این از بین دو طرف هست و این دو طرف میتونن این رو ایجاد کنن و به جا بیارن. مرد میتونه، مرد میبایستی سعی کنه این رو به وجود بیاره، به دست بیاره در مقابل همسرش، و همچنین خانم میبایستی این رو به وجود بیاره و ایجاد کنه. و این طبعا میتونه با حالا صحبت باشه، در درون صحبت رد و بدل کردن کلام‌های خوب، صحبت‌های خوب، عشق آمیز، محبت آور، دوست دارم، ممنونم، وجود شما باعث افتخار هست، در کنار شما احساس آرامش میکنم و مسائل دیگه. این صحبت‌ها طبعا ایجاد محبت می‌کنه، قلب‌ها رو به هم دیگه ربط میده. و همچنین عملاً این که حالا شما که رفتین سر کار برگشتید، حالا یه هدیه‌ای میگیرین، ساعتی میگیرین براشون، موبایلی میگیرین براشون، چیزی دیگه میگیرین، به هر حال اون رو با هم سفر میکنید، به سفر میرید، یه چرخشی داشته باشین دور دنیا، دور شهر، دور هر جا میخواد باشه. به هر حال این باعث میشه که انسان چیه، عاطفی پیش بیاد، به هر حال براش پیش بیاد، این محبت براش پیش بیاد، عشق و علاقه ایجاد بشه بین اون دو طرف. و عکس این هم طبعا نتیجه سو خواهد داشت، یعنی آرامش از بین میبره. اگر ببینید ما بخوایم این رو تخریب کنیم، این رو از بین ببریم، پس همین امر باعث میشه که چیه، مودت از بین بره، دوستی از بین بره که قرآن بهش اشاره کرده. و وقتی که اون از بین رفت طبعا آرامش وجود نداره، سکونت وجود نداره. و اینجاست که خداوند تأکید میکنه و عاشروهن بالمعروف، و عاشروهن بالمعروف. البته نگفتن این حق چون عرض شد خدمتتون بین طرفین هست، و لهن مثل الذی علیهن بالمعروف. همچنان که اونها حقی بر گرده دارن، همچنین حقی در قبال شما هم دارن، همچنین حقی هم دارن. پس هم لهن است و هم علیهن، و همچنین شما برای مردان هم حقی شما دارید از اونها و هم بدهی دارید نسبت به اونها. و همچنین وظیفه من و شماست که بالمعروف، عاشروهن بالمعروف، چنانچه ابن کثیر رحمه الله تفسیر میکنه، یعنی به هر حال با کلام لطیف، کلام خوب، صحبت‌های خوب و جذاب، این میبایستی معاشرت انسان داشته باشه. علی کل حال رسول الله صلی الله علیه و سلم تأکید میکنه و در این مسئله که میفرماید که بهترین شما کسی است که برای خانمش بهتر باشه، و من بهترین شما هستم نسبت به خانواده ام و خانم ها. خیرکم لأهله و انا خیرکم لأهلی، او کما قال صلی الله علیه و سلم. پس این مطلوب هست در دین. اون چیزی که این مسائل رو به هر حال تخریب میکنه و از بین میبره، یکی از این مشکلات حالا همون سوء ظن هست. انسان نیت بد داره، یاد این که به هر حال سوء ظن داشته باشه نسبت به خانمش. این یکی از وسایل تخریب کننده ارتباطات است که حالا بحثمون رو بعد از میان برنامه کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و همان ظن بد داشتن نسبت به همسر و اون رو منع کردن از زیارت اهل و خویش و جماعت و تهدید به گرفتن فرزند یا به هر حال نوزاد از مادرش یا از خانم، که اگر به هر حال به حرفای اون گوش نده. حالا برمیگردیم به مطلبی که آغاز کردیم، مقدمتا درباره صحبت کردیم، درباره به هر حال ارتباط در قرآن و همچنین وجود اخلاق در خانواده، که گفتیم که یکی از وسایل تخریب کننده اون ارتباطات همون سوء ظن هست. سوء ظن این که انسان نسبت به همسرش ریب، شک داشته باشه، همیشه در حال شک و تردید باشه که نکنه داره بهم خیانت میکنه، نکنه داره به کسی دیگه نگاه میکنه، نکنه به مسائل دیگه فکر میکنه و مسائل دیگه که متاسفانه از بزرگترین امراض
حالا یک خانواده اسره میتونه این باشه که دمار از سر همه در میاره. حقیقتا ما ببین این ما به دو گونه داریم، یک ریبی هست، یک شکی هست که حالا شاید بگیم شرعاً گناه درش نباشه، مطلوب هست، صحیح هست، بگیم مطلوب که نمیگیم مطلوب هست، بگیم که حالا صحیح هست، یا یعنی که فعلش میشه گفت که حتی مطلوب هست. انسان باید این رو به هر حال پیش بکشه تا اینکه جلو خرابی ها رو بگیره. و بعضی از آنها هم چی اصلا نامطلوب هست، شاید هم بگیم حرام هست و جایز نیست. فاینجاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک حدیثی میفرماید که ان من الغیرة ما يحب الله عز وجل ومنها ما يبغض الله عز وجل فاما الغیرة التي يحب الله عز وجل فالغیرة في الریبة واما الغیرة التي يبغض الله عز وجل في غیر ریبة او كما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که از غیرت داشتن در قبال همسر، حالا چه برای زن چه برای مرد فرق نمیکنه عموما، چون من عام هست برای زن و مرد به کار میره. میگه که چه بسی اونها خوب هست و خداوند ازش راضی میشه و بعضی از اونها هم هستن که خداوند اون رو بد میدونه. اونایی که اثبات بشه برای شخص، یعنی ثابت بشه که یعنی وسایلی وجود داشته باشه که اون رو به شک بندازه، خب این حالا مطلوبه که انسان یکم احتیاط کنه. اما وقتی که هیچ دلیلی نداشته باشه نه دیگه. مثلا ببینید در زمان ما حالا در عروسی ها فکر کنید، در ارتباطات حالا میزنن میرقصن، شاید زنان و مردان نامحرم با هم باشن و حالا بزنن برقصن که به این استناد که عروسی برادرم هست، عروسی خواهرم هست، عروسی داییم هست. مثلا حالا خانم شما با اون لباسی که پوشیده میخواد با محرم و نامحرم و اینها خب بگرده، خب طرف غیرت داره اجازه نمیده، به هر حال اون رو منع میکنه. این مطلوبه، این صحیح هست، این درسته. اما نامطلوبش اینه که مرد تو منزل هست، وقتی میخواد بره سر کار بیاد در خونه رو خانمش قفل کنه ببنده، به اینکه نکنه بدون اجازه من خبر نداشته باشم بیرون بره، نه اینکه حالا جایی بره، نه اینکه کسی بیاد، نه اینکه فلان. ببین هیچ چیز ثابت نشده این ظن و گمان ها میبره و این کاملا محکوم هست. این کاملا اون چیزی است که خداوند ازش بدش میاد و این چیزی که سفارش شده، سرزنش شده اصلا که انسان ازش سفارش شده که انسان ازش دوری کنه و این سزاوار نیست و این جایز نیست شرعاً. این ظن بد بردن هست، این یک نوع تهمت هست که حالا شما در اون رو اظهار نکردید، این جایز نیست، این کاملا غلطه و درش گناه هست که یک خانم رو به مجرد این که چون زن هست دیگه حتما باید در خونه قفل بشه روش، چون شما نیستین شاید کسی بیاد یا شاید بیرون بره یا شاید و شایدها، و این کاملا محکوم هست و جایز نیست. اینجاست که چنانچه به هر حال امام بیهقی در شعب ایمان آورده از حضرت سلیمان که توصیه میکنه فرزندش، یا بنی لا تکثر الغیره علی اهلک، ای فرزندم غیرت بیش از حد نداشته باش نسبت به خانوادت، زیرا که مادام که چیزی ازشون ندیدی، مالم تر منه سوءا، مادامی که چیزی بدی ازشون ندیدیش پس غیرت زیاد به کار نبر. خب فترا بالشر من اهلک و این کانت بره، این که اون رو به هر حال متهم کنی به بدی ها و زشتی ها در صورتی که چیزی هم وجود نداشته باشه. و به هر حال این ممنوع هست و این صحیح نیست و این میگیم که مخرب حقیقی و اصلی اون ارتباط هست که قرآن بهش داده، که وعده بهش داده که بایستی ایجاد کنید شما، یعنی سکونت گرفتن و آرامش گرفتن در قبالش. حالا شما فکر کنید آیا این مرد میتونه در قبال و در کنار این همسری که در 24 ساعت روش درش قفل کرده میتونه آرامش داشته باشه؟ آیا اون زن میتونه راحت باشه به نظرتون نسبت به این فرد؟ نه. خب این ممنوع هست و این جایز نیست و صحیح نیست که انسان با این حرکت رو داشته باشه. و این یک نوع سبحان الله این حرکت شاید انسان را شامل آیه باشه که خداوند میفرماید والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بهتانا و اثما مبینا. این شاید در این به هر حال مجموعه قرار بگیره که انسان افرادی رو، مؤمنین پاک و صالح رو داره چیکار میکنه؟ متهم میکنه، اتهام میزنه، حالا ولو که نگفته پیش خودش این اتهام رو ثابت کرده برای خودش اون مرد، و این کاملا جایز نیست و حرام هست. اما زیارت خویشاوندان و زیارت اهل که ایشون تهدید کردن، طبعا ایشون میبایستی به جای این که این فرد، این آقا
اون رو اصلاح کنه. اگر هم چیزی باشه که اون رو به شک انداخته باشه، راه و روشش اینه که اون رو نصیحت کنه، براش دلیل بیاره، استدلال کنه که این امر صحیح نیست، این امر مخالف امر خداوند عزوجل هست. نه اینکه جواب شر رو انسان با شر بده. میدونید که قطع رحم خود شر هست، محکوم هست، و صله رحم یک نوع عبادت هست که وسایل ازدیاد به هر حال عمر هست و ایمان رو انسان زیاد میکنه باش. پس تهدید کنه با اینکه این رو ازت میگیرم و خب این کار صحیح نمیتونه باشه. اما عموما اگر مرد ببینید، شاید سوال اینجا باشه که حالا اگر مرد این گفت، زن میتونه از شوهرش متابعت کنه یا اینکه میتونه حق داره مخالفت کنه. حالا علما در این مورد بحث دارن. طبعا حق پدر و مادر هم یک حقی است، اما در کنار حق شوهر، اما حق شوهر طبعا حالا مهمتر دونستند، زیرا که خب الرجال قوامون هستن. اما میخوام اینو بگم که خانواده و قانون خانواده را نباید از همدیگه بپاشه با یک امری که حالا یک مسئله‌ای که حالا این شاید هم طبیعی است که موقتی خواهد بود، که حالا شما حق ندارید بیارید خونه پدر مادرتون، خونه حالا بگیم هم خواهرتون، برادرتون. پس شما میتونه بگید باشه چشم، من مطمئنم این حد اکثرش هم که حالا چند ماه بگذره این حل خواهد شد و برطرف خواهد شد و همون ارتباطات قبلی پیش میاد و ایجاد میشه. اما اینکه قانون خانواده از همدیگه پاشیده بشه، این غلطه، این بده. ببینید خدای نخواسته عدم مطاوعت شما از همسرتون، خواهر عزیز، فکر کنید که اون رو هم به هر حال به لجاجت واداره و حالا خدای نخواسته طلاقی واقع بشه و فرزند هم در بین شما هست، یعنی خون دل خوردن نسبت به شما و همون فرزند. حالا چطوری فرزند بار بیاد، یک سربار باشه در جامعه یا نه، به هر حال شاید مسئله خوبی نباشه و طبیعی است که مسئله خوبی نیست نسبت به این که شما برای یک مدتی معینی زیارت نداشته باشید. اون مرد اولا نصیحت اون مرد که میبایستی بیشتر فکر کنه و این کار رو نکنه مگر اینکه بدون حتما این ارتباط ضررهایی داره برایشون، برای آینده خودش و آینده همسرش، و اون رو به هر حال به این سمت خواهد برد که به هر حال تشتت ایجاد بشه در خانواده و تزلزل ایجاد بشه. اینجاست که ایشون اگر میخوان در قبال این و برای حفظ خانواده این تصمیم بگیرن، خب درست هست و این برادر خواهرمون میبایستی حتما صبر کنن و تحمل داشته باشن در قبال تا اینکه این مرحله پشت سر گذاشته بشه و همه چیز انشاءالله به هر حال حل و فصل بشه. اما اینکه شما بخواید نافرمانی کنید که نه خیر، من حق دارم خونه خواهرم برم، حق دارم خونه برادرم برم، حق دارم زیارت داشته باشم حتی با پدر و مادرم، به قطع نظر از رضایت شما، این فکر کنم که کار درستی نباشه و کار غلطی است که سرانجام خوبی نخواهد داشت خواهرم. بس بهتره که انسان حالا به اصطلاح که خودمون دندون رو جگر بذاره و بگیم که یکم صبر کن، تحمل کن که انشاءالله هر چیز تا بگیم آب از آسیا بیفته و هر چیز در منهج واقعی خودش قرار بگیره. اون زمان هست که طبیعی است که ایشون میان و شما میرید و ارتباطات طبعا زنده خواهد شد و هیچ مشکلی نخواهد بود. اما اینکه آیا فرزندم حق داره از این بگیره، ببینید یک مسئله شرعیش داریم بیان بکنیم. اگر نه روی این مثال شما، مثال کسی که حالا از این دیگه جدا شدن، به هر حال متاسفانه فرزند داره، آیا مرد میتونه این فرزند کوچکش، نوزاد شیرخوارش ازش بگیره؟ قانون بهش اجازه نداده، شرع بهش اجازه نداده و رسول الله میفرماید که شما مستحق تر هستین به ایشون از پدرش. به مادرش میگه تا زمانی که ازدواج نکردین. پس شرع تا زمانی که زن ازدواج نکرده باشه، حق اولویت با ایشون هست برای سرپرستی اون فرزند و نوزاد و به هر حال طفلی که داره. ایشون حق دارن که در پیش داشتن و اونم حق زیارت داره به آقاش. اما اگر ازدواج کرده این حق ازش سلب شده، زیرا که ایشون بایستی در خدمت به هر حال آقا باشن
و هرچند که مادر هست عاطفه داره، اما سرپرست کسی دیگر هست و شاید هم اجازه نده و شاید پدرش هم راضی نباشه. اینجاست که این حق دیگه از مادر تموم میشه اگر ازدواج کنه. تا چه زمانی اگر ازدواج نکنه؟ زمان، ببین سن رو در نظر نگرفته که 2 سال باشه یا 3 سال باشه، گفته تمیز، سن شناخت، سنی که انسان میتونه زشتی و غیر زشتی ها رو از همدیگه تشخیص بده. حالا اون چیزی که مرغوب هست به انسان بهش اشتها پیدا میکنه و اون چیزی که نه. اون چیزی که حالا زمانی که زن بیگانه رو غیر بیگانه، زن جوان و غیر جوان، این که دوست داره به طرفشون بره، این زمانی است که انسان سن تمیز است و تشخیص هست و اینجاست دیگه خب دیگه میبایستی راه خودش رو بگیره و از مادر طبعا جدا بشه. برمیگردیم به سوال بعدیمون. امیدوارم که به هر حال ایشون جوابش رو گرفته باشن خواهرمون. سوال بعدی ما اینه که بله، آیا زکات رو میتونم به خاله‌ام بدم که ازدواجم کرده و شوهرم داره اما شوهرش زیاد بهش نمیرسه؟ سوال بعدی ما اینه که طبعا کسی میخواد زکات رو بده به خاله اش و خواهر مادرش که البته ازدواجم کرده، همسرم داره، آیا جایز هست؟ اگر ایشون ازدواج کردن، خانواده فقیر هستند و نیازمند هستن، خب طبعا بلا شک این جزء فقرا هستن و ثواب دیگری هم که داره این که شما کمکی به رحمتون کردید، صله رحم رو انجام دادید و درست هست و صحیح هست و هیچ مانعی ایجاد نکرده. اما اگر همسرشون غنی باشن و هم ایشون غنی هستن، خود طبعا نه. شما اینکه مگر چیزی به عنوان هدیه بخواید بدید، اینطور نباشه که یک زکات رو که مختص افرادهای خاصی هستن که مستحقینش مشخص شدن به نص قرآن، شما بخواید این رو به هر حال به کسی بدید که مستحق نباشه، خب طبعا انسان ازش پذیرفته نمیشه اصلا. حالا گناه هم داره، حق دیگران رو دارید به کسی دیگه میدید. و اینجاست که این امر جایز نیست. بله، اگر ایشون شوهرشون غنی باشن، مستحق زکات نباشن، اما شاید به هر حال در اثر بخلی که داره، در اثر حالا خسیس هستن، بهش نمیرسه، طبق معمول هم بهش کمک نمیکنه و چیزی بهش نمیده. اینجاست که بگیم این هم درست هست و صحیح هست. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم و بعد از میان برنامه همین مبحث رو انشاءالله کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دارید دنبال میکنید. عرض شد که زکات دادن به حالا دایی یا خاله، بگیم خاله که به هر حال سوالمون اومده بود در سوال، پس ایشون اگر شوهری دارن که ثروتمند هستن، بی نیاز هستن، اما بهش نمیرسه، بهش نمیده، حالا در اثر بخل و یا مسئله دیگه، هر مسئله دیگه بهش نمیده و ایشون واقعا مشکل دارن، خب شما میخواید بهشون بدید به عنوان زکات هم که باشه، هرچند ایشون نفقه ایشون جزء برای به کسی دیگر به حال مرتبط هست، واجب کسی دیگر هست، اما چون بهش نمیده و این دستنگ هست، میتونید بهش بدین و انشاءالله علما بهش اجازه دادن و جایز دونستند. اما اگر باز مرد ثروتمند باشه و اونم طبق معمول، طبق عرف بهش میده، اما میبینید که خانم در اثر حالا زیاده‌روی هایی که داره، اسرافی که داره، تبذیری که از خود نشون میده و خب بازم کفایت نمیکنه براش اون مبلغ که براش معین کرده طبق عرف هست و هر حال اون چیزی که مرد داره بازم کم میاره، خب اینجا دیگه درست نیست، صحیح نیست، زیرا که ایشون اون چیزی که یک خانواده معتدل و خط مشیش صحیح باشه خب براشون کفایت میکنه، اما ایشون اسراف به هر حال مبتلا شدن به این بیماری اسراف و تبذیر. اینجاست که بگیم نه، این دیگه جایز نیست که انسان حق فقرا، حق اینها رو بهش بده، زیرا که کاری که میکنه ایشون میبایستی اول خودشون رو چیکار کنن، اصلاح کنن و در حد اون چیزی که دارن میبایستی خرجشو بکنن، اما نه اینکه بخواد این کار کنه.
و زکات ما بهش بدیم. نه، زکات در اینجا درست نیست. اما اگر نداره یا اینکه خسیس هست یا مانع داره بهش میتونه بده. یه سالی با سال است که فرمودن اگر کسی از تلویزیون به سر و اندام یک خانم بخواد نگاه کنه یا بگیم خیره بشه، آیا این بازم اینجا گناه داره و حرام هست؟ خب بله دیگه، حرام هست و جایز نیست. زیرا که ببینید قرآن خیلی قشنگ این مسئله رو حکمش داده و اون این که قرآن نگفته که وقتی که حالا این حجابش رو اینطور باشه یا از آینه باشه یا از فلان، نه، قرآن اول شما رو مخاطب قرار میده، میگه شما نگاه نکنید. حالا این نگاه میخواد از پشت یک شیشه باشه به یک فرد نامحرم بیفته یا اینکه مباشرتاً در جلوتون باشه و اون آگاهی داشته باشه که شما دارید منگرید، دارید نگاه میکنید، و یا اینکه اون از طرف مطلع نباشه، جایی نشسته باشه و غایب هست، حضورش از شما اصلا کاملا پنهان است، اما شما به یک نحوی دارید اون رو تماشا میکنید. تمام اینا رو در بر میگیره. اینجاست که خطاب قرآن میفرماید که یعنی شما رو به عنوان یک بیننده مخاطب قرار میده و میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، به مؤمنان بگو، بفرما یا رسول الله که چیه؟ که غض بصر داشته باشن، چشم پوشی داشته باشن، نگاه نکنند به اون چیزی که جایز نیست براشون. ببینید حالا به قد نظر اون چیزی که نظر روش افتاده، اون مطلع باشه مطلع نباشه، به هر حال جلوت باشه دورتر باشه، از پشت یک حالا عکس باشه یا اینکه به هر حال ویدیویی باشه یا اینکه در هر جای میخواد باشه، تلویزیون، حالا فیلم باشه، هر چی میخواد باشه که شما رو به خودش خیره میکنه و شما رو دارید بهش نگاه میکنید و یکم به احساس به هر حال لذت میکنید، اینها طبعا این ممنوع هست، محکوم هست. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم، و اینجاست که میفرماید ذلک ازکی لهم، این براشون چیه؟ پاکتره، بهتره، زیباتره که خیره نشن به این مسائل ها. حالا این چنانچه عرض شد، پس خطاب برمیگرده به من شمایی که این فعل از اون صادر داره میشه، این نظر رو داریم به هر حال میندازیم به فرد. اون فرد حالا نگفته که حتما زنی که شما گناه دارید به نگاهی که بندازید به یک خانمی که جلوتون باشه و به صورت بگم حالا آزاد، حر، بدون فاصل، بدون مانع، بدون حائل، بدون چیزی باشه. نه خیر، چنین چیزی نمیگه. میگه شما نگاه نکنید، عموما هر چی میخواد باشه. اینطور نباشه که نگاه کردنتون مقیده، نه، مقیده مطلقاً به اون چیزی که نبایستی بهش نگاه کنید و جایز نیست، پس چیکار کنید؟ شما میبایستی چشم پوشی کنید. پس حتما این مطلوب هست و نبایستی نگاه کرد، حالا از تلویزیون باشه، به هر حال از سینما باشه، از هر چی میخواد باشه، که این من و شما خواسته شده ازمون که چشم پوشی کنیم. همچنین برای زنان، همچنین این امر رو برای زنان هست. برمیگردیم به سوال بعدیمون که میفرماید که یک خواهری داره میپرسه اگر خانومی در حال عادت ماهیانه باشه و شوهرش بخواد اون رو قسم بده و دستش رو بذاره روی قرآن، آیا این قسم درست هست؟ سوال مشخصه. به هر حال یک مرد حالا دلخور هست از همسرش یا اینکه به هر حال بدبین هست به یک کاری، میخواد قسمش بده و تا اینکه مطمئن باشه میخواد بگه دستت رو بذار روی قرآن، میخواد قسم بهش بده که آیا این درست هست این مطلب یا نادرست هست. میگه خواهر سوال میکنه که خب اگر این در عذر شرعی باشه، نماز نتونه بخونه، عادت ماهیانه داشته باشه، آیا این اگر قسم یاد کنه اولا این قسمش میفته یا نه، قسمش قبول هست یا نه، یا اینکه دست زدنش به قرآن در این زمان آیا حرام نیست، جایز هست و حکم چی میتونه باشه؟ اولا ببینید هیچ وقت از شروط صحت قسم این نیست که حتما انسان دستش رو بذاره روی قرآن یا اینکه دستش رو بذاره روی سینه خودش یا هر چیزی. نه خیر،
قسم یعنی یاد کردن خداوند، اسماء و صفاتش. به هر حال قسم یاد کردن به نام الله و دیگر اسماءش و انسان عزم و اراده قسم داشته باشه، این میشه قسم. دیگه لازم نیست که حتما دستشو بذاره روی مصحف یا اینکه دستشو بذاره روی دست دیگری یا رو، نه خیر، این مطلوب نیست و در شرع هم وارد نشده که خواسته باشن فقها این رو گفته باشن که مطلوب است در دادگاه این کار رو باید بپذیرید تا اینکه قسم مغلظه باشه یا اینکه قسم فلان باشه. نه خیر، قسم براش به هر حال قاضی بهش میگه که آیا شما به خداوند و الله و دیگر اسما صفاتش یاد میکنه، آیا قسم یاد میکنید برای این امر؟ خب اگر بگه بله یا نه، به هر حال این میشه قسم. اما اینکه حتما دست بگذاره، این جزء شروط صحت قسم نیست و نمیتونه باشه. یعنی مجرد که قسم یاد کنه قسم هست دیگه، دست بذاره مانعی نداره و این مطلوب نیست. بله شاید حالا چرا آوردن در بعضی از فقها یا بعضی از کتاب‌ها رو نوشتن، شاید منظور این باشه یک شاید اهمیت دادن به موضوع هست به این مسئله قسم خوردن که یک کم انسان مسئله حالا بزرگ جلوه بده و اون طرف یک نوع زجر باشه، یک نوع وسیله‌ای باشه تا اینکه حالا از دروغ گفتن و اتهام بستن و اینها بیرون بیاد و توجه کنه و متوجه بشه که حالا داره یک برنامه‌ای داره صورت میگیره که به هر حال صادق و کاذب هم دیگه تشخیص داده میشه و این که میخواد اون طرف رو بترسونه در اصل. خب شاید منظور این بوده باشه، والله اعلم حکمتش این باشه که حالا گفتن بیار. حال اگرم یک قاضی جای این را خواست، خب مانی نداره، برمیگرده به هر حال آزاده. خب کلام الله است، قرآن هم کلام الله است، دست میزنه بهش و این قسم میخورن، یعنی به کلام خداوندی و این قسم منعقد خواهد شد. این قسم منعقد خواهد شد و درست هست و صحیح هست. اما این که در هر قسم مطلوب باشه، نه، چنین چیزی نیست که حتما مطلوب باشه و بگیم که لازم هست که ایشون دست بزن رو قرآن. حالا برمیگردیم به مسئله بعدی که اگر عادت ماهیانه داشته باشه آیا میتونه دست بزنه به قرآن؟ طبعا اتفاق فقها بر اینه که کسی که قرآن میگیره، هر خانمی که قرآن میگیره، حتما میبایستی پاک باشه از عادات ماهیانه. عادات ماهیانه نداشته باشه، خب پریود نداشته باشه، در زمان حیض نباشه. اینجاست که این واجب هست و لازم هست و اگر قرآن میخواد دست بزنه و دست بگیره، طبعا این جایز نیست، شرعاً براش جایز نیست و صحیح نیست. تلاوتش رو نمیگیم، دست زدن و حمل کردن داره میگیم. پس جمهور فقها بر اینن، حتی بگیم اتفاق علما بر این است که دست زدن و حمل کردن و برداشتنش و برای این شخص چیه جایز نیست و صحیح نیست. اما ببینید با وجود این که این صحیح نیست، حال اگر یک اتهام باشه که اصالت نداره و واقعیت نداره و شخص خانم اگر بخواد بگی که من این حالت دارم و من نمیتونم دست بزنم رو قرآن یا از این مسائل، شاید اون شک و شکوک تقویت پیدا کنه و اون متهم بشه بیشتر از این و بخواد برای حفظ آبرو و شخصیتش این قسم رو یاد کنه. علما من جمله شیخ از معاصرین ما رحمهم الله، شیخ عثیمین شیخ بن عثیمین هست رحمه الله، فرمودن که گفتن که در اینجا جایز هست براش و که این کار رو انجام بده و انشالله گناهی براش نوشته نخواهد شد، زیرا که در محل اضطرار واقع شده. ببینید اون چیزی که مهم هست آبرو، شخصیت، حیثیت و ارتباط و وجود به هر حال ارتباط خانواده این هست. حالا مرد فکر کنید میخواد بهش قسم بده که این کار، اون چیزی که گفتن یک اتهام بیش نیست و صحت نداره، میخواد بگه برای اینکه اطمینان خاطر حاصل کنه از خانوش میخواد دست بزنه به قرآن. حالا اگر که این زمان الان که حالا این فکرش به هر حال مشغول است، این مرد بگه که من الان نمیتونم، به این عذر دارم، ما مشکل دارم، خب شک و شکوک این مرد چیه تقویت خواهد شد بدون شک. اینجاست که گفتن اجازه هست یا اجازه دادن من باب اضطرار اینکه چیکار کنه خانم دست بزنه یا اینکه قرآن رو بخونه یا اینکه قسم یاد کنه که اون چیزی که میگن چیه باطل هست و نادرست هست و ناصحیح هست و اصلا از صحت مبراست، تا اینکه مرد چیه یقین پیدا کنه و خودش رو تبرئه کنه خانم
و اون ارتباط وجود بشود و حفظ کنه شخصیت و آبرو و حیثیت خودش. پس این مانعی نداره و این صحیح هست و گناهی درش نخواهد بود ان شاء الله تبارک و تعالی. آیا زمانی که انسان به کسی زکات میده آیا میبایستی بگی که این زکات هست؟ نه، چون چیزی واجب نیست. یعنی اگر کسی داره زکات میدید به فردی که مستحق است از دیدگاه شما و میدونید که خب زکات مال این هست، میتونید بهش بدید بدون اینکه گفته بشه که این زکات هست. البته مورد سوء استفاده قرار نگیره که شما فکر کنید که دارید بهش هدیه میدید و توقع داشته باشید که در قبال اون هدیه‌ای که بهش میدین حالا بیاد خدمت بالاخره براتون کاری انجام بده. طبعا این توقع کاملا درسته، یعنی که مرد نبایستی، یعنی اون گیرنده این مال نبایستی این احساس رو بهش دست بده که شما هدفتون از این کار اینه که به هر حال شرمنده شما باشه. یعنی ما متاسفانه بعضی افراد رو دیدیم حقیقتش و داریم که خودتون هم میدونید میخواد حالا به هر حال یک مطلبی رو یک نتیجه برسه، یک کاری رو به دست بیاره و اون اینکه زکات رو میده، اما تظاهر بر این است که داره هدیه میده، داره به هر حال یک کمکی میکنه تا اینکه اون فرد بیشتر وابستگی داشته باشه براش. این کار صحیح نیست و کار درستی نیست. اما اظهار این که این زکات هست یا این زکات نیست این مانعی نداره و نباید بهش گفت، اصلا هیچ مانعی نداره. اما کسانی هستن که زکات نمیگیرن، شاید هم نظر شما مستحق باشن اما زکات نمیگیرن، اگر بدونن زکات هست بر نمیداره. در اینجا طبعا لازم هست که بهشون گفته بشه که این زکات هست، حالا میخواد بر میداره نمیخواد نه، مانعی نداره. تا اینکه به خاطر که زیرا که منهج ایشون اینه که زکات بر نمیدارن، پس لازمه که شما براشون بیان کنید و عیان کنید که این جزء زکات هست تا اینکه تصمیم خودش رو بگیره و اون چیزی که لازم هست انجام بده. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.